در سناریوی تقابل نظامی میان ایران و دشمنان بالقوه‌اش یک اصل ثابت وجود دارد. دشمن هرگز با این فرض وارد عمل نمی شود که همه چیز طبق برنامه پیش خواهد رفت، اما امیدوار است بتواند سرعت، غافلگیری و برتری تکنولوژیک را به گونه‌ای ترکیب کند که پاسخ ایران دیر، پراکنده یا نامنسجم باشد. پاسخ ایران دقیقاً برعکس این تصور طراحی شده است. فلسفه دفاعی ایران نه بر پایه یک واکنش ناگهانی بلکه بر اساس فرسایش تدریجی توان، تمرکز و اعتماد دشمن شکل گرفته است. در این چارچوب پدافند هوایی و جنگنده ها نه دو ابزار جداگانه بلکه اجزای یک سیستم واحد هستند که هدف نهایی آن کنترل میدان نبرد پیش از تبدیل شدن آن به یک جنگ تمام عیار است. سناریو از زمانی آغاز می شود که دشمن هنوز تصمیم نهایی برای حمله نگرفته، اما نشانه های آن به تدریج ظاهر می شود. افزایش فعالیت پایگاه‌های هوایی، جابجایی مهمات، پروازهای شناسایی دوربرد و حتی تغییر الگوی رزمایش‌ها همگی داده‌هایی هستند که در شبکه تحلیل ایران ثبت می‌شوند. پاسخ ایران در این مرحله هیچ جلوه بیرونی ندارد، نه هشدار رسمی صادر می‌شود و نه تحرک نمایشی انجام می‌گیرد، اما در پشت صحنه شبکه‌ای از سامانه‌های کشف، شنود و تحلیل داده در حال ساختن یک تصویر کلی از نیت دشمن هستند. این تصویر پایه تصمیم گیری های بعدی است و هرچه دقیق تر باشد پاسخ نهایی کم هزینه تر و مؤثرتر خواهد بود. با نزدیک شدن دشمن به مرحله اجرا، پدافند ایران وارد فاز آماده سازی پنهان می شود. این آماده سازی به معنای فعال سازی کامل همه سامانه ها نیست، بلکه به معنای توزیع هوشمند آمادگی است. برخی سامانه ها آشکارا فعال می شوند تا پیام بازدارنده ارسال کنند، در حالی که بخش دیگری از توان دفاعی عمدن پنهان میماند. دشمن در این مرحله با یک مسئله جدی روبرو می شود. نمیداند آنچه می بیند تمام ظرفیت دفاعی ایران است یا فقط بخشی از آن. این عدم قطعیت نخستین اختلال در برنامه‌ریزی دشمن محسوب می شود. همزمان با این فرایند جنگنده های ایران به تدریج وارد چرخه پاسخ می شوند. اما نقش آنها با تصویر کلاسیک نبرد هوایی تفاوت دارد. جنگنده ها بیشتر به عنوان عناصر انعطاف پذیر شبکه دفاعی عمل می کنند تا ابزار تهاجم مستقیم. گشت های هوایی به گونه‌ای طراحی می شوند که هم پوشش دفاعی ایجاد کنند و هم اطلاعات جمع‌آوری نمایند. دشمن باید این احتمال را در نظر بگیرد که هر هواگردش ممکن است زیر نظر یک جنگنده باشد، حتی اگر آن جنگنده هنوز وارد درگیری نشده باشد. این فشار روانی تصمیم گیری دشمن را از همان ابتدا دشوار می کند. با آغاز فاز عملیاتی دشمن تلاش می کند از ابزارهای مختلف برای شکستن دفاع استفاده کند، از حملات محدود و آزمایشی گرفته تا جنگ الکترونیک و استفاده از تسهیلات دور ایستا. پاسخ ایران در این مرحله بندی شده و حساب شده است. پدافند زمین پایه ابتدا به دنبال مدیریت تهدید است، نه نابودی فوری آن. با ایجاد ناامنی در ارتفاع و مسیرهای خاص، دشمن مجبور می شود الگوی پروازی خود را تغییر دهد. هر تغییر دشمن را از برنامه اولیه‌اش دورتر می کند و او را وارد فضایی می سازد که دفاع ایران برای آن آماده تر است. در این نقطه هماهنگی پدافند و جنگنده ها به عامل تعیین کننده تبدیل می شود. وقتی دشمن برای فرار از تهدید سامانه های زمین پایه مانور می دهد، در معرض تهدید هوایی قرار می گیرد. جنگنده ها دقیقاً در همین لحظات نقش خود را ایفا می کنند، نه لزوماً برای درگیری مستقیم بلکه با حضور، تهدید و محدودسازی گزینه‌های دشمن. دشمن در چنین شرایطی دیگر نمی تواند آزادانه تصمیم بگیرد. هر تصمیم ریسک جدیدی به همراه دارد و این همان چیزی است که پاسخ ایران به دنبال آن است. دشمن تلاش می کند با جنگ الکترونیک این هماهنگی را مختل کند. ایجاد
اختلال در رادارها، لینک های داده و ارتباطات بخشی از این راه برده است، اما پاسخ ایران بر پایه تنوع و پراکندگی طراحی شده است. شبکه دفاعی به یک مسیر ارتباطی یا یک نوع حسگر وابسته نیست. همت خود متخصصین ما مدیریت شد. اگر یک بخش دچار اختلال شود، بخش‌های دیگر همچنان فعال باقی می‌مانند. این ویژگی باعث می‌شود جنگ الکترونیک دشمن نتواند اثر فلج کننده داشته باشد و فقط بخشی از توان دفاعی را کاهش دهد، نه کل آن را. با ادامه درگیری، دشمن وارد مرحله فرسایش می‌شود، مرحله‌ای که اغلب کمتر دیده می‌شود اما نقش تعیین کننده ای دارد. خلبان‌ها باید در فضای پر ابهام پرواز کنند. فرماندهان باید با اطلاعات ناقص تصمیم بگیرند و سامانه ها باید برای مدت طولانی فعال باقی بمانند. در مقابل، پاسخ ایران به گونه‌ای طراحی شده که فشار را میان اجزای مختلف توزیع کند. هیچ سامانه‌ای به تنهایی بار اصلی را تحمل نمی کند و هیچ جنگنده‌ای مجبور نیست بیش از حد در معرض خطر باقی بماند. این توزیع فشار پایداری دفاع را افزایش می دهد. در این مرحله حتی اگر دشمن هنوز توان حمله داشته باشد، ابتکار عمل را از دست داده است. او دیگر طبق برنامه اولیه حرکت نمی کند، بلکه واکنشی عمل می کند. هر واکنش او را بیشتر درگیر می کند و هزینه ها را افزایش می دهد. پدافند ایران با حفظ بخشی از توان خود و جنگنده ها با حضور مستمر این پیام را منتقل می کند که هنوز ظرفیت‌های استفاده نشده وجود دارد. این پیام برای دشمن بسیار مهم است، زیرا عدم آگاهی از سقف واقعی توان دفاعی محاسبه ریسک را تقریبا غیر ممکن می کند. در مراحل پایانی سناریو، هدف پاسخ ایران دیگر دفع یک موج خاص از حمله نیست، بلکه تغییر محاسبه کلی دشمن است. دشمن باید به این نتیجه برسد که ادامه مسیر نه تنها تضمینی برای موفقیت ندارد، بلکه می تواند او را وارد درگیری گسترده تر و پرهزینه تری کند. در این نقطه حتی بدون اعلام رسمی، بدون صحنه‌های بزرگ رسانه‌ای، مأموریت دفاعی ایران به هدف خود نزدیک می شود. جمع‌بندی این سناریو نشان می‌دهد که ایران با پدافند و جنگنده یک واکنش ساده یا مقطعی نیست، بلکه یک فرایند پیوسته، چند لایه و مبنا بر مدیریت زمان، فضا و ذهن دشمن است. پدافند میدان را محدود می‌کند، جنگنده گزینه‌ها را حذف می‌کند و ترکیب این دو دشمن را از کنترل نبرد محروم می‌سازد. در نهایت، پیروزی در چنین تقابلی نه با تعداد اهداف منهدم شده، بلکه با عقب نشینی ذهنی دشمن سنجیده می شود. جایی که دشمن به این نتیجه برسد که آسمان ایران محیطی نیست که بتوان آن را به سادگی شناخت، پیش بینی کرد یا با اطمینان در آن عمل کرد، و دقیقاً در همین نقطه است که پاسخ ایران کامل می شود. بخش پدافند شما جزو مؤثر. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید، توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.